اونم واسه اه teraz kończę. خیلی نمیشه زیادر یا نه؟ بینم این ده کوچی خیلی داره دیگه با چند پیلم بزنه هنه و دوسته باشه؟ سر کن باشه خیلی همون خبری ما عمل داریم شام یا من فعلا چیزی کار نماشته بستم کنشو سالا بدم؟ نه بری کنشو سالا ها؟ والله پارمان در راحتیم به خیلی زیادش بوده واسه مشکل داره ضربه کرده خب خلیزه همین راستش نمیدونم هیچ شنبه داره یه تو جبهت اینجا هم درده؟ من دوشه چه بخت نداره co się ma? سوچت شارزش خواهی تو بیره شما به خاطر ها بود پاک نزدی شارزه که نخون دونم دونم نده؟ سوزی بود نه
leş hoş ol, leş arzum, sağ ol, leş arzum. Ha. Biraz şamar döreyi kaç bab koyam ya Sara. Ha, bir de koyayım, lastik şamar severdim. Ya usta koydum. İnan şababım mesela. Buraya. Bu da koyayım, bırak hadi. Lastik sever. Sarı şey sizi. Hadi. Tabii hesaplayın şurası. Dur nam kuşuna. Yine. Olmuş irim. Şu ters bağımız hemen bak. Ne oldu? Nerede? Sıkışır. Ha, tek olmasın. Nasıl var mı? Benim bana hani hatun hem jüle koyunu bize eminmiş. Dur. Dur. Almış. Nerede koydun? Kabala. Canım. İmzan. Sen bildin mi? Ne zaman nişan için? Estağfurullah. Estağfurullah. Hadi tabii. Tabii.
هذه بكرنا چی؟ بیا برم. سلام. سلام احمد. خوبی؟ سلام چی؟ سلام برم خوبی؟ دست در نکنه بیا. زحمت چشمه آوردی. برداشت. من دست در نکنه. چی برم؟ بيا هاي سيسي كوبي هاي چی نه غرام دینا؟ شو مينا مزان هستن داخل میفهمم. یا اصلا ماشین بالا خپه و بی سیگتون برام نمیشه داشته رو بخوری عوض کنیم سیگه خواهم یه فرشی پنکن داخلش سیگه بیم تالا قربونت خد کنی تو منت یه بود دیری ما از وارسا مده دوی هنگام که بیام شیرینی سی به صبح رفت خریده و بنامینو چی گفت دوی جو؟ آزاد کردن ها تشکرش کنم گفتم به تو نیازی به تشکر نبی دستش در نکنه. اصلا بعد نگو کسی سر امانت زیاد کردی باید صحبت چیه؟ صحبت چه ها؟ نه خب شما قدم ببید ما اصلا ما و شد اصلا باور نیم که بیشتر دروی کنیم خب خوبی؟ کار میکنم صحبت کار چه؟ یا موقع من چی نستم باشه چاست باشه دیگه حضرت چی؟ رفتم بیمارستان که بودم یعنی دورم ما لباسم بود چی بود بزنم با ما و جون برای شیرینی یعنی هم سوسیم برام سسم اتو نه هیچ. دوش این خد بینام مگه اساس خو خیات سینه بگونی نیگو نه نه. ها خبر بیا شو بشی بیا. ها نه. مطمئنی برام چی کنی پوشت نمیشه خودش بیادی؟ نه یا پوش نبود چیه سی آپراتور تو بودی برای چی بارسی؟ این خالی کنی؟ این خالش بدش کنم بدش کنم بشم رو بست دوست ما نه درخت هم بیبی دوارستان رو نه دوی بموری بی اومد گو برای سریع بینامونه بزنم نه چی کنه نه شیرینی یه تیپ سوس شکر شکرش آزاد کنه بزنم گو گده نزد خبره کشی و میخوازه چون من اورما سرتو بزنم زنزان رفیقانم چه کار میخوام نتیمون همه من سال به کورسم یا نه خودش شاید زندگی ما نبینی قبل او جنز یا چیزی که حسه یا خودش جان
خب به نام موقعی که رفتم زندان اون تا اچ پی جیزال جبان بیان اون سشو کردن هستن حالا هر چه ما از اولی کارم چه دو تا هر چه دنبالش به جاشون نمیشه معلومه یک زنه اونا مثلا اون سایت چه رو بردن همش نام که اون دام بود گفتم دیس بردن مثلا اون سشو کردن چه یعنی پلان به خیال جنده بودی چه ما زندان تو کردم کار دستم برنیم اما ده باسیدیم یعنی تو با دست خود امیمانه اینقدر اذیت کردی یعنی الان تو حال روز ما عادتونه خدیجه همه چی گذشت بدش که در ما مورد درفم نزدیم الان موضوع بحث با ما هر موضوعی نگذره گوشت خام بگون چه هستن الان خود یعنی من همون دوش خدیجه من امروز سیمون خود دوش هم بذاری خود دوش هم بذاری من یه حرف خاص باید بزنم اون گفتم معذرت خواهی تو کنم برای همین ببین احمد خب برم اگه جنس درس خوش بیم اصلا هیچ کاری نداشتم مثلا سی خوش ولی حالا سیت بوداش دو نفر دیگه اصلا معلوم نیست باشه خدیجه من سعی کنم بخوام جنی چی نخوام نه خیلی داشته من چیزی دوز درد سر زره همین چیزی نه رفتم زندان علی چریران صبح دوباره ختم ارزاده حالا الان دوستم یارم شد بگم صدا ما اصلا رفت یا مال فکر کردی که اصلا ما تونه سیسه تنازل کردیم اصلا تو فکر کردی که کارم با بیر سیسه به نام خدیجه با اون همه چیزی که تونه ما نزد کردی با که سیسه والله خب از سری احمد نونم این موضوع تو بعد دوم اصلا نونم که چرس نمیشه چون واقعا وقتی خون که موضوع نفهمسم حتی خدیجه بیهوش شو بیه خب اصلا اینقدر روزها رو همه هم زیاد سهال نیستم مثلا تو دارم این دارم اصلا اما نونم واقعا توصیل بگمش نونم خواستن آزان خریدم بگو فعلا چون زندومی چیزی نه واسه در مو موضوع حرف بزنم خب نون موضوع چی نگوش یعنی این تو بغیر از مو خیلی دوش میته ملاقات کردی نه هیچ که تا من تو هر روز یه بار دو بار دویم و ما رو سر میزه برا نه چه سو واسه دیگه پلاشات تا اساس خرید تو حالا بنای بعد اصلا یه سری بود بزنی هم الان اصلا بس ما یه نیسته هاشون در مستام اصلا کار نه باشه بلش چی بگذشت اما سیخ شما اون بنده خود سری بود بزنی چی تا لام زندانه خبر از اینش انور نسا بخیسه مشکل بود چشه ولی بنا مخمم نونم از اون چه بگم چه بی که الان یه حقیقتی هست نونم سی تو بگمش نگمش خمم موندم ما الان سی تو بگنم بگو واقعا اسلام بگو احمد دروی کنم راستی گام معلوم نیست نه لا تخت تو فچ اینشم ولی الان این دو نفر این دوی بوی مثلا دوی بوی واقعی می نیستم خیلی میره بسه پرورشگاهی اصلا اینو بوی نه بوی منه نه دوی منه فقط تا جایش یاد دارم نه اینکه دونست که نمونه واقع نیست خب نه خب نه نستم قبلا یه بحث من مونم پیش من دوی ناماده خوشتشم چه اصلا اون خیلی حال به حالی بره و ما الان نه دوی بوی واقعی نیستیم ما تو پرورشگاه بردیم و یه من آموی من الان من معوش شد گوش بم به آموی فاسام نیستم خود درست لیزه نگم بدونم چه وقتی سیمام که دونستی به چه پرورشگاهی حق نداشت خیلی کنت گذشت برام گذشت باشه ولی حالا خدیجه خب من گفتم این همه سختی که تمون شدیم ما در الان ما اشتباه چه کنم باشه یه فلان کنم ولی میگم خدیجه دارم بهت میگم که حتما سهام به موضوع خبر داشته محال ممکنه خبر نداشته خب اما انا احمد اصلا بغیر از این موضوع یه موضوع هست که خیلی پیچیده تره البته خود این که دوش در خودم میگم بگم در خیلی زک بود نگوش از گفت فعلا سیزیه
بزرگترین رازمون زندگی همین بی فقط سیم گفت نگاه تو بچه ما نیست بچه پرورش دوی معلوم نیست سیم دوی و اون اصلا چه اتفاقی واسه هر چقدر هم اون پیجو شدون دنبالشون هم آخر هیچی دست کنه انا احمد احمد الان ما مثلا باید بگم الان ما باید بگم که دونم چه اتفاقی سی دوی بود بسته حتما با باوری کنی تا اصلا دوی بریم چی میاد تو خبر دوی بریم چی هست اساس ساقیته خیلی در مورد دوی بریم صحبت یه چند صبر کن ها اصلا دونی دوی میچه نه دونی بوی میچه از که دونی که بوی سی دوی ببین احمد سکن بسیم به نیروشه بیا یه چیزی هم بیا تو بشین بنام ولی بوسه تو بشین احمد بیا بشید کاغذ نده بشید بیا بشید احمد بشید ببین احمد تقریبا یه هفته پیش خب یه خانومی از طرف بهزیستی اومد تیما خب بعد خواست کمک تو کنین آسه نه بس کمک کردم خب کمک بیبری نه که تو بخواب مثلا شاید من عوض کنه کمک مادی چیزی بود اومد تیمای بهزیستی خانم بهزیستی اومد بیرو اصلا و من گفت که دنیا اصلا اول در مورد فراسته سوال پرس در مورد با اون سوال پرسی ها من گفتم با دوی بولی ما خب با اون خب خیلی وقت پیش دارم خب بچه رو تقریبا 7 سال پیش دیدم تا یه دوینگ پور بیام تا یه فراسته دو پور بیام بعد این طریق داستیش و گویی خواهم یه حقیقتی سید بگم که فراسته دوی واقعیت نیسته چرا بی؟ گفت فراسته دوی واقعیت نیسته هر چیزی سر و سر نه از دیگه کنیم مسخره دیگه بگم اما من اصلا حرفش باور نکردم خب بعد حرفش باور نکردم ما گم اصلا همین که باش بحث شدم خیلی جنبی باش بحث شدم بعد صبحش هم مدارکی رو که نشون داد که ما واقعا از طرف این پرورشگاه تحویل فاسد بودیم یعنی فراسته ما هم پرورشگاه قبول شه نیدم از پرورشگاه می تو؟ مثلا من نونستم بوده سنین و اصلا اینقدر خورده بود که سیم نگو فراسته چه اتفاقی ورس اینو جانوا خیلی اونو بده بعد کنسانش رو حالا این موضوع چی گفتی؟ نه دیگه هم سیم داره صبر کن سوز بشی نخواه بشی بلش کن نه نخواه بشی بیا بشی الان ممکن کسی خود فکر که به نام سیتسه مثلا این حرف لیبتی زنه خب من میگم وقتی حرفی مثلا ربط داشته بود اصلا بگم الان بنام بیا یادت بشین بیا الان فراست کنه اصلا بنا احمد اصلا زندگی ما قبل هم رفته یه فراستم خبر دارم اما خب آخرین بار چجوری همون رو مونخ تو بیدیم همش مداده من تو ساختمون نوشتی تو امیدی زندگی چیسته ها؟ من تو ساختمون اموالا هونه با قشنگی امیدی تو خیلی کوبی ها امیدی تو احمد ما وقتی به زندان میری یعنی ما دوباره بابا روزشه نه روزشه با واقعا ترس احمد فهمم اما سگو
سهام هیچ هم بدبخت نیست. سهام یه سهام بیچیمانه بدبختی. سهام تو فراست هیچ وقت نیبخشی. ببین احمد میخوام بذار حرف بریم مثلا موضوع اصلی کنار بریم خب تمام کردم ما با هم عروسی کنیم خب الان دارم فقط به فکر آینده مونیم خیلی پلن راست کنیم میرو خیلی بتدارم دو هر طور خیلی بریم بتدارم بود یه ممکن چیزی نگفتم چی کنید دیت میشه مزاحم ما اما دیستی گفتم خب تا این خانم بزرگی اومد هم ما داشت میشه که واقعا یه حرفش حقیقت داشت بعد یه اتفاقی بعد مثلا تعریف داد که ماش پرسیم که چه برسه خانواده اصلی معامله شو بیره بعد دقیقا تحقیق کرد که فهمیدیم که گو خانواده ما داخل تصادف از بین رفتن خانواده تو؟ ها تصادف کردن تو فقط هم من پرسیم که فقط جو تو مثلا صاحب زنده مونده یعنی واقعا جو هم داری الان؟ الان بس همین احمد دقیقا دیگه شاید پیچیده و بیچ چند وقت دقیقا حال روی خراب و بیره خب پس میگه دنبالش می‌گردی هر جایی داری خب دنبالش نمی بس همین چیزا پیش اومد خب بعد با کمک کمی پلیس و رای مادات جوش پلیس پیدا کرده ولی رفتیم متاسفانه دوست نداره با جوش ارتباط برقرار رفتیم با پلیس اطلاع دادیم خب خب پلیس هم بالاخره کمکمون کرد پلیس و اصلا اون طرف بهزیستی و اینا دیو منن الان یعنی تو خبر داری که جود کورنه؟ یا چند تا آزمایش ها خبر خود داریم چند تا آزمایش گرفتنم و خب ادامه حرف رو بذار خب احمد ما داریم جمع میکنه خب برو دنبالش فقط سیمزینی که آدم پیداش هم کردیم خب الان بابا خیایه حرف اینه بزنی یا هایت قوام سیمزین نکنی شد داستید سنه نی بگه من اخت سوه بیخد اگه حرف بزنی من سوه بیرو حرف بزن احمد نونم تو بگم خوشبختانه خب بگو من عجایش چیه؟ من جوزین کمک شده دست بریا تمام کمک اندام اونسی تو یه همه بدبختی اون استور یه بارن کمش کنم تو رو نیزه حرف بزن خب من تو بیخه داست دید سنین این خوب نونم تو بگم احمد ها خب بگه دیگه من تو بیا صادق خب احمد راستش دوباره ساکته ساعت حالا بگو بینانته بگو حالا بینانته بگو یه چی حرف بزنیم نه چوبی تو خود جای بینام میگی چه تو؟ برام میگی چیو؟ منم باتنو منم باشانو باتنو میگو منم باتنو من شما نگی چه؟ میگی چیو؟ همش حرف مسخره بازی ها چی داره؟ بیچاره تا میگی چی؟ برو تو حق نداری سه بینام دست بلند کنی جوشی شایگی برام چی؟ خواستم جایی چی شایگی شاتا ما حالتون نخوبه من نگیم دو با او باقی ایگو شاتا اینا چه نقشه دوباره چشیدیم منم باتنو دوباره چه نقشه چه چه میشه نقشه چشی من نقشه نگو بگم چرا میگن؟ احمد بگم برام اینو چی چه؟ کن خدیجه احمد دونو خب من همین حرف اصلا باور نکردم هیچ یه حرف چی تزه؟ حرف چی تزه؟ یه مزخرفات چیزی شد احمد جواب تستشون اومد احمد تو نباید تو بگی تو خدا چی میگفت؟ کسی نواسی میگه حرف من خونم پلاستیش نگفتم باش گفت نسید نگو اومد به احمد به ما سه کو احمد گوشم یه لحظه این خانم چه حرف زده؟ سر کن است دیگه خیلی احمد ما باش تست گرفتیم خب سعی زدیم باش تست هم گرفتیم گوشم یه لحظه تموم شد خب بگو حرف بزنم نگیتم بعد جواب تست که با تو هم سنش دی ما با هم دیگه یکیه بعد نگو استلام تا داخل زندان جوی شما پلیس هم باید پلیس هم پرسید داخل کرانتین هم بپرسید اینه همه یه مزخرفات چند اونم هر چه تعبیدی شادار یا نه من فقط اونم نه جوی دارم تی خانواده من نونو کنه الان یه بار دارم تیگم بینم یا از یه حرف بزنه خدیجه بگو من چه بیام بشین خدیجه یه لحظه بشین سکت سب کن سکت حالی
اصلا کاری باهاتون باش یه لحظه بشین. سیش بگو. چه خب یه لحظه. من میگی خانوادم نیم خانوادم. ما خانواده‌ام دارم فقط من میگی نانم کونیم خانوادم. الان میدونی خانواده تصادف کردن به نامم جوته. کدوم بعدش کوردونی لازم اصلا نچه کوردونی من قبول نداری به نام جوته. ما اصلا خب کار بدون جای می ما کار بدون آن قریبه جای می یه لحظه صبر کنین شما. من اگه دیگه صبر کنید گفتم. بشین دقیقه. باش یه دقیقه بشین. یه دقیقه بشین. ما دوش تا نام نه زندانی چون اومده چی کاره چه انا احمد خواستم بعد نگاه خب سیمم اما سکرم اصلا باورم نمیشه گوش میدن گوش بده باش دیگم چه نه دیگم چه خب بگم نه احمد دیگم چه من اصلا دیگم حرف باور نکردم خب تا بالاخره وام ثابت تو بیره خب سیمم من تلفن آلاله کردم الان یه حرفم باور نکنه هیچ مشکل نداره ولی دقیقاً وقتی زن گفتم ممکنه که همه اصلا باور نکنه اصلا نمی‌دونم ما تو با کنار بیایم با حقیقت با این همه که ما همه با هم مشکل داشتیم الان میبینید استوری نیست زنگ بزنم و خانم بزچی یا هم خودتش بپرسی بیام با هر کش راحتی هیچ مشکل نداره مسخره چرا این صبح حرف بزنی بعد بگیم جویت نامو بزنی که چه یا آدمی حرف زنی که چه یکی چیو اگه قبول کنی بره مسخره بازاتون شاد رو شاد کن نه اگه مسخره بازاتون خطا خطا دارید حساب یا ساعت بیا جویت نامو جویت بخدام چی حرف دستی شازه این نقشه تو ولی حرف فهمون چیه سرش گوشتا گوشی بگو خواستم بیام اینو دوی یعنی چی بیا برو بالا تیز تا بیا برو تیز بیا من اینو واسه نقشه عوض چی موافق نبوشه بوم عمل خیلی من باور نمیشه ساده نیست Khadija. چطور زدم؟ احمدی خود سکنه خدیجه. ته بوشینو.
اصلا بهش نگفتیم خیلی به نظرم از لحاظ اخلاقی هم یه خورده فکر کنم احمد بهش شبیه بود. قبول داری؟ خیلی مثلا عصبانی بود چی بود؟ ولی احمد خیلی تندتر است. خیلی اخلاقش تند. Eens gaat ze kunnen gaan voor het آدم بهش حق بدی. بچه واقعا این چند وقت خون اذیت شه بچه که خون هم مسخشید. نخیم هم بلاش بسازم او به بوریم بسازش. بچه که نخی نقشه چشیدی مسیش.